عزاداران ابا عبدالله الحسین هر که میخواهند همینطور که حاج آقا فرمود اراده کنن از همینجا قول بدن به ابوالفضل العباس انشاءالله که تا آخر عمر خود را بیمه کنید به ابوالفضل العباس. واقعا حاج آقا بسیار حرف جالب و شیرین را زد. من که خودم اگر خدا توفیق بدهد از الان خود را خادم ابوالفضل میکنم ولو که یک ساعت دیگرم زنده باشم. زمانی که دختر نازدانه امام حسین علیه السلام مشک خشک در آورد گفت عمو جان همه تشنه دارن از تشنگی همه خود را به خاکه های نمناک میمالند تا مقداری تشنگیشان کم بشه. ابوالفضل العباس مشکی خشک در گرفت بدوش روانه شط فرات شد. گفت خدا یاریم کن آبرویم نرد به طرف شد فرات رفت. دشمنان غدار که همیشه در کمین ابوالفضل العباس بود در دور شط فرات در پشت های نخل پنهان شده بودند تا ابوالفضل العباس بیاین بر آقا حمله کنند. ابوالفضل العباس با اسب که داشت به طرف شط فرات با سرعت حرکت کرد تا مقدار آب را به خیمگاه رساند. آمد مقدار از دشمنان غدار را چنان با ضرب شمشیر زدن به دو طرف جنازه های لعنان افتاد و خود را به شد فرات رسانید. آقا جان رفت تا مشک را پر کند به خیمگاه بیارد. آنقدر آقا تشنه بود میخواست مقدار آبی بنوشد تا خستگی آقا کم شود. دست را برد به آب مقدار آب بنوشد. یک مقدار تصویر ابا عبدالله الحسین را بر آب دید. به یاد برادر عزیزش افتاد که آقا جان از ابوالفضل تشنه تره. پس آب را بر روی آب ریخت. بنازم مفادر ابوالفضل العباس را، بنازم شجاعت آن مرد دلیر را. مشک را پراب کرد و لب تشنه شد فرات برگشت و خود را میخواست به خیمگاه برساند. دشمنان که کمر بسته بودن اگر ابوالفضل العباس آب را به خیمگاه رساند دیگه کار همه ما تمام است. آی بمیرم همینطور که می آمد به طرف خیمگاه ناگهان دشمن لعین
با شمشیر دست مبارک ابوالفضل عباس را قد کرد. آی بمیرم لعین دیگر با شمشیر دست چپ ابوالفضل عباس را قد کرد. عباس اونقدر شجاعت داشت، امیدوار بود، میگفت اگر دست هم قد شود فقط تلاشش این بود که آب را به خیمگاه برساند. آی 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 لعین دیگر با تیر کمان به چشم مبارک ابوالفضل عباس زد. خدایا ابوالفضل عباس مشک را به دندان گرفت، آنقدر تلاش میکرد تا این مشک را به خیمگاه برسانند تا آبرویش در پیش دختر نازانه محسن نرد. ناگهان دشمن غدار با عمود آهنین به فرق مبارک ابوالفضل عباس زد. آنقدر تیر آمد بر بدن عباس اصابت کرد که تمام بدن عباس را تیر گرفته بود. هنوزم ابوالفضل عباس امید داشت، میگفت من آب را برسانم. ناگهان دشمن لعین با تیری کمان به طرف مشک حواله کرد تا مشک سوراخ شده. همه آب به زمین ریخت. آن وقت امید عباس قطع شد، دیگر امید را از دست داد. از بس که تیر به بدن آقای ثابت کرد، دیگر توان ابوالفضل عباس تمام شد. با صورت آمد بر زمین خورد. آن وقت صدا زد برادر حسین به فریادم برس. ندای به گوش عبدالله رسید. خدایا مثل باز شکاری را خود را بر سر بالین ابوالفضل رسان. سر آقا را به دامن گرفت. آن وقت دست را بر کمر گرفت. حالا کمرم شکست. میخواست بدن آقا را به طرف خیمگاه انتقال بدهد. هر عضو بدن را که بالا میکرد دیگر عضو بدن بر زمین میافتاد. ناگاه ابوالفضل عباس را بردن به طرف خیمگاه. السلام علیکم یا ابوالفضل عباس.